در کیف پایتخت اوکراین تظاهرگران با نیروهای پلیس درگیر شدند. اعتراضگران دفترهای حزب حاکم منطقه ها را سنگباران کردند ولی پلیس مانع ورود آنها به بینای پارلمان شد. آنها با طلب کاهش صلاحیت‌های رئیس جمهور به سوی پارلمان رفتند. درباره کشته و زخمی‌ها در جریان درگیری‌های کیف نیز گزارش می‌شود. در الماتای قزاقستان مشتریان برای گرفتن پس‌اندازهای خود به شعبه‌های بانک‌ها ریختند. سر و صداها در شبکه‌های اجتماعی درباره احتمال ورشکسته شدن 3 بانک مردم را چنین در تهلکه انداخت. بانک‌های بزرگ با پخش بیانیه‌های رسمی مشتریان خود را تسکین دادند که مشکلی وجود ندارد. اما این سر و صداها در حالی است که هفته گذشته بانک ملی قزاقستان قرب پول ملی تنگه را 19% دیوالواسیون کرد که نیز به اعتراض‌ها دچار شد. در مسکو طرفداران رهبران مخالفین سرگئی اودالتسوف و لیانید رزوژیف در نزد دادگاه اعتراض کردند. دادگاه روز 18 فوریه با محاکمه پرونده جنایی علیه این دو فعال شروع کرد. اودالتسوف و رزوژیف با تشکیل آشوب‌ها در جریان راهپیمایی روز 6 می سال 2012 که به خشونت پیچید عیبدار می‌شوند. طرفداران آنها محاکمه خالصانه و رهایی بلافاصله هر دو رهبر مخالفان را طلب دارند. در کابل رسمی ادای سالگرد بیش از 100 عضو کمیسیون شکایات انتخاباتی افغانستان دایر شد. این نهاد مستقل بررسی شکایات رسیده در کارزار انتخاباتی را بر عهده دارد. روز 5 اپریل انتخابات ریاست جمهوری افغانستان دایر می شود. در گرجستان 90 خانواده بجا شدگان داخلی را با منزل تامین کردند. این منزل ها را با ابتکار وزارت پناهندگان توسط لاتاریه تقسیم کردند. در حال حاضر ده ها هزار مردم از ولایت‌های از گرجستان جدا شده ابخازستان و اسیای جنوبی در منزل‌های موقت و اکثرا در شرایط فقیرانه به سر می‌برند. رئیس جمهور خودکامه ترکمنستان قربانگلی بردی محمدوف رسمی پرشکوه گشایش چند بنای نو در ولایت لبی آب چارجوی سابق را دایر کرد. در پیشروی این سفر کارگران دولتی و دانشجویان یک ماه تمام مشغول رنگمالی و پاککاری و ساختن صحنه رقص بودند. چنین مراسم برای ترکمنستان یک امر عادی شده است.